اینو چرا خوش نکردی؟ داداش دیروز مامانت پتو انداختتون، دیسکم زده بیرون. بی زحمت اینو امروز پهن کن رو رخت، فردا جبران میکنم برات. دمت. خب پس بیا اینو بشور. ای بابا. چرا پرت میکنی بیرون؟ بابا من اینو دیروز شستم. مگه جیش میکنی توش هر روز میندازی اینجا؟ ببین من تو رو خریدم تو منو نخریدی. باش بده خوش. بیا. من بده بشه. کارتو بکن. چته؟ خوش میکنه. خوش کن اومدی وسط خونه. آره بابا مگه نمیخوای خوش کنی؟ داریم خوش میکنیم دیگه. الان از این تا کیلویا میذارم برات سرویس. آقا جون ما. نه جون مادر. آقا یه بار نشد تو بیا یه بیک از اون نرم کننده ها بریزی تو ما. به خدا تمام لوله هامو جر. الان بهت میگم. جون مادرت. آخ داداش. ببین ریکو هم بریزی راضی ام داداش.